در سالهای دور تو دوران شکوه ساسانیان ایران یکی از بزرگترین امپراتوری‌های جهان بود. در اون زمان یزدگرد یکم بر این امپراتوری حکمرانی می‌کرد. یزدگرد شاهی بزرگ و قدرتمند بود و پسری به اسم بهرام داشت که شخصیت اصلی داستان ماست. وقتی بهرام خیلی کوچیک بود، یزدگرد تصمیم میگیره اونو به سرزمین هیره که بخشی از عراق امروزیه بفرسته. هیره در اون زمان تحت حکومت نعمان ابن منذر شاهی عربی بود. شاه نعمان خیلی آدم خوب و محترمی بوده و بهرام رو مثل پسر خودش میبینه و اون رو همونطوری بزرگ میکنه، با احترام و با محبت باش برخورد میکنه و بهرام در هیره تحت تعلیم بهترین معلم‌ها و حکیم‌ها بزرگ میشه. بهرام در هیره جنگاوری، حکمت و فلسفه یاد میگیره و کم کم تبدیل به یه مرد شجاع و بزرگ میشه. بعد از سالها دوری از وطن و وقتی یزدگرد یکم فوت میکنه، بهرام تصمیم میگیره تا به ایران برگرده و تاج و تخت و سلطنت ساسانی رو به دست بیاره. اما کارا همیشه اونجوری که ما فکر میکنیم پیش نمیره و این راه برای بهرام اونقدر هم ساده نبوده. دشمنا از هر طرف تو کار ایران دخالت میکردن و از طرفی بزرگان ایران هم نمیخواستن بهرام که حالا سالها تو هیره بزرگ شده بود بیاد و یهویی شاه ایران بشه. بهرام هم برای اثبات لیاقتش پیشنهاد عجیبی میده و میگه تاج شاهی رو بین دو شیر وحشی قرار بدیم. هر کس بتونه تاج رو برداره اون شاه ایران میشه. اشراف هم قبول میکنن و بهرام با شجاعت جلو میره، یکی از شیرها رو با نیزه میکشه و اون یکی رو هم رام خودش میکنه. تاج رو بر میداره و روی سرش میذاره. اینطوری میشه که بهرام نه فقط شاه ایران میشه، بلکه به خاطر شجاعتش بهش لقب بهرام گور رو هم میدن. وقتی بهرام شاه شد، ایران دوباره قدرت و اقتدار خودش رو به دست آورد. دشمنای خارجی سرکوب شدن، صلح و آرامش به مردم برگردونده شد و دیگه همه خوشحال بودن. اما بعد سالها جنگ و تلاش برای سلطنت، یه روز بهرام تصمیم میگیره که کمی هم برای خودش وقت بگذاره. دلش میخواست یه چیزی رو برای روح خودش پیدا بکنه. اینجا بود که یاد اون داستان قدیمی که یه روز یه استادی براش تعریف کرده بود میفته. قصه‌ای درباره بنایی به نام 7 پیکر که نمایانگر 7 اقلیم بود. داستان ما هم درست از همین جا شروع میشه. حالا بهرام قرار دنبال دخترای 7 اقلیم بگرده. از ایران تا روم، از هند تا مغرب و از خوارزم تا سقلاب. هر کدوم از این دخترها رنگ منحصر به فرد و داستان خاص خودشونو داشتن. خب حالا بشینید پای این قصه شیرین که قراره با هم ببینیم بهرام چطوری این رویای بزرگش رو به واقعیت تبدیل میکنه. اما قبل از اینکه داستان رو شروع کنم لازمه این نکته رو یادآور بشم که این حکایتی که میخوام تعریف کنم بخشی از یکی از شاهکارهای ادبیات فارسی، یعنی خمسه نظامی گنجویه. نظامی شاعر بزرگ قرن 6 هجری تو این کتاب 5 گانش چند تا از زیباترین قصه های عاشقانه، تاریخی و افسانه ایران رو آورده. یکی از این داستان ها همین 7 پیکره که ماجرای بهرام گور شاه ساسانی و دختران 7 اقلیم دنیاست. نظامی این قصه رو با چنان ظرافت و هنری گفته که قرنها همه عاشقشن و هنوز هم که هنوزه مثل یک روایت زنده است.
حالا قراره این حکایت رو من براتون به زبون خیلی عامیانه بازگو کنم. درست مثل قصه هایی که توی خونه مادر بزرگامون میشنیدیم. امیدوارم که از شنیدنش لذت ببریم. بهرام اول از همه سراغ دختر ایرانی میره. یه دختر از نژاد شاهان کیانی که از نظر زیبایی و اصالت هیچ کم و کاستی نداشته. اما پدرش شاه ایران فوت کرده بوده و حالا اختیار دختر به دست بزرگان دیگه ای افتاده بوده. بهرام نامه بلند بالایی به خاقان ایران می نویسه و دختر رو ازش خواستگاری می کنه. خاقان هم با احترام نه تنها دختر رو میفرسته بلکه همراهش جواهرات و طلاهای فراوانی هم میفرسته، به طوری که بهرام خیلی تحت تاثیر قرار میگیره. این دختر اولین نفر از 7 دختر اقلیم ها بوده که به قصر بهرام میرسه. بعد از ایران بهرام میره سراغ دختر رومی. اون زمان امپراتوری روم خیلی قدرتمند و گسترده بوده. بهرام میدونسته که قیصر روم از حمله به امپراتوریش ترس داره و برای همین وقتی بهرام با کمی تهدید و خواسته هایی که داشته دختر رو ازش خواستگاری میکنه، امپراتور روم هم به سرعت میپذیره و اینطوری بوده که دومین دختر از 7 اقلیم هم به قصر بهرام راه پیدا میکنه. بعد از روم بهرام میره سراغ دختر مغربی. شاه مغرب هم که در اون زمان یکی از قدرتمندترین حکومت‌ها رو داشته، به درخواست بهرام جواب مثبت میده. این دختر که از نظر زیبایی و ویژگی‌های خاص خودش خیلی شگفت‌انگیز بوده، به همراه جواهرات و طلا به قصر بهرام روانه میشه. حالا بهرام 3 دختر از 7 اقلیم رو توی قصر خودش داشت. وقتی بهرام از مغرب برمیگرده سراغ دختر هندی میره. این دختر نه فقط زیبا بوده بلکه عقل و ذکاوتش هم زبان زده عام و خاص بوده. بهرام دلش میخواست که یک دختر زیرک تو جمع این دخترای 7 اقلیم داشته باشه. برای همین به هند میره و درخواستش رو مطرح میکنه. پادشاه هند هم دخترش رو میفرسته و بهرام خوشحال از این که دختر 4م رو هم به جمع دخترهای قصرش اضافه کرده بوده، به زندگیش رنگ و بوی تازه‌ای میبخشه. بعد از اون بهرام سراغ دختر خوارزمی میره. خوارزم یکی از مناطق مهم و تاریخی ایران بوده که در شمال شرقی امپراتوری ساسانی قرار داشت. این دختر نه تنها زیبایی خارق‌العاده‌ای داشت بلکه در دربار خوارزم بسیار مورد احترام بود. بهرام با تدبیر و زرنگی درخواستش رو به پادشاه خوارزم میفرسته و این دختر رو هم به قصر خودش میاره. حالا بهرام 5 دختر از 7 اقلیم رو در اختیار خودش داشته. بهرام بعد از خوارزم میره سراغ دختر سغلابی. سغلاب سرزمینی بود که در اون زمانهای دور با روم هم مرز بوده. بهرام موفق میشه با همکاری و هماهنگی شاه سغلاب دختر 6م رو هم به قصرش بیاره و حالا دیگه چیزی نمونده بود که تمام 7 دختر از 7 اقلیم رو در قصر خودش داشته باشه. سرانجام بهرام دختر آخرین اقلیم رو هم از سرزمین‌های دور یعنی چین و ماچین به قصر خودش میاره. این دختر از همه زیباتر و خاص‌تر بوده و بهرام با آوردن این دختر به دربار به نظر می رسید که رویای 7 پیکر رو حالا به واقعیت تبدیل کرده. حالا که بهرام 7 دختر از 7 اقلیم رو برای خودش داشت، هر کدوم رو توی گنبدی جداگانه جا میده. این گنبد
پسرعدها هر کدوم نماد 7 اقلیم دنیا بودن و دخترها هر کدوم با داستانهای خاص خودشون هر شب بهرام رو شگفت زده می کردند. توی اپیزودهای بعدی من هر داستان رو به صورت جداگانه براتون تعریف می کنم که امیدوارم از شنیدنشون لذت ببرین. ممنون که تا اینجای ویدیو همراه من بودید و ممنون میشم که اگر اونو پسندیدید لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید تا منم انگیزه بیشتری بگیرم و بتونم ویدیوهای این چنینی بیشتری براتون آماده بکنم. در پناه نور باشید.